آقا دانش با سمیرا خانم به ایران آمدند. به ایران خوش آمدن. मैं सुमेरा अनवर खान हूँ और ये दानिश खान मेरे शौहर हैं। हमारी शादी हाल ही में हुई है। दानिश टीवी प्रोड्यूसर है। वो ईरान के बारे में एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाना चाहते हैं, लेकिन उनको पहले फ़ारसी सीखनी होगी और इस काम में मैं उनकी मदद करने वाली हूँ। मैंने फ़ारसी अदब में तेहरान यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन किया है। ईरान पहुंचकर मेरी क्लासमेट ने हमारा इस्तकबाल किया। دوش دیدم که ملائک در میخانه زدند، گل آدم بسرشتند و به پیمانه زدند. ساکنان حرم و ستر و عفاف و ملکوت با من راه نشین باده مستانه زدند. آسمان بار امانت نتوانست کشید، قرعه فال به نام من دیوانه زدند. جنگ 72 ملت همه را عذر بنه، چون ندیدند حقیقت ره افسانه زدند. شکر آن را که میان من و او صلح افتاد، صوفیان رقص کنان ساغر شکرانه زدند. آتش آن نیست که از شعله او خندد شمع، آتش آن است که در خرمن پروانه زدند. کس چو حافظ نگشاد از رخ اندیشه نقاب، تا سر زلف عروسان سخن شانه زدند. آفرین بابا. یه دست برای نوام بخواد. البته دانش و همسرشون چند روزی بیشتر نیست که مهمان ما هستن. بله، حالا زود تشریف بیارن خونه شما. خیلی ممنون، شما لطف دارید. البته باید عرض کنم مهمترین مسئله برای آقا دانش الان یادگیری زبان فارسیه که ایشون باید تلاش کنه یاد بگیرن. بله، البته این 2 روزی که ما در خدمت دوستانمون بودیم سعی کردیم که بهشون کمک کنیم. حالا دیگه نمیدونم چقدر موفق شدیم. خب اگه موافق باشین درس نسبت‌های خانوادگی رو با هم دیگه مرور کنیم. आज ये आपको एक घराने में जो रिश्ते होते हैं वो फारसी में आपको सिखाना चाहते हैं. بله ما موافقیم. خیلی ممنون، ما موافقیم. ما باید زبان فارسی رو به صورت کاربردی به آقای دانش آموزش بدیم. بله، کاربردی. حالا من از بچه‌ها میخوام که نسبت‌های خانوادگی رو برای آقای دانش بیان کنند. پدر، مادر، مادر بزرگ، پدر بزرگ، دختر، پسر. مادر ما، پدر باپ، مادر بزرگ نانی یا دادی، پدر بزرگ دادا یا نانا. مادر، پدر، مادر بزرگ، پدر بزرگ. پسر بیٹا، دختر بیٹی، پسر، دختر. دایی، خاله، عمو، عمه. خاله خاله، دایی مامو، عمه پوپی، عمو چاچا. عروس دومد. عروس दुल्हन या बहू, दामाद दामाद, और जारी यानी जेठानी, बाजनाक हमजुल्फ, دختر عمه پوپی زاد بهن، پسر عمه پوپی زاد भाई، دختر عمو، پسر عمو. عروس
दामाद, बजनाक, जारी, खाले, दाई, अम्मे, अम्मू. پسر خاله، دختر خاله، پسر دایی، دختر دایی. پسر خاله، خالا زاد भाई. دختر خاله، خالا زاد बहन. دختر دایی، मामू زاد बहन. پسر دایی، मामू زاد भाई. پسر خاله، دختر خاله، پسر امو، دختر امو، پسر امه، دختر امه. خیلی عالی بود، آفرین. دخترم شما معلم هستین؟ نه پدر، ایشون خانه‌دار هستن. روش خوبی رو برای آموزش استفاده کردین. بله پدر، منم در واقع معلم هستم، اما فقط 2 تا شاگرد دارم، سهراب و سپیده. در واقع 3 تا شاگرد داری خانم. منم شاگرد شما هستم. خب با اجازه شما دیگه دیر وقته، ما زحمت رو کم میکنیم. آقا بهمن بریم؟ حالا تشریف داشتین، چه عجله‌ایه؟ نه پدر جان، بچه‌ها که باید ساعت 9 شب بخوابن. شما هم که صبح تشریف برده بودین کو، خسته هستین، باید استراحت بکنین. فقط اگر اجازه بدین سمیرا خانم و آقای دانش با ما تشریف بیارن. بله خوشحال میشیم با ما تشریف بیارن. باید ببینیم نظر خودشون چیه عزیزم. سمیرا جون شما موافقید؟ عروس رفته گل بچینه؟ بله منم موافقم. خوش اومدید. خوش اومدید. چمدونم بیار. چشم بفرمایید. خیلی ممنون. خیلی خوش آمدید. خیلی ممنون. زحمتتون بفرمایید. خیلی خوش آمدید. خوش اومدید. خیلی ممنون. بفرمایید. بفرمایید آقای دانش. خوش اومدید. بفرمایید. خواهش میکنم. ये आप क्या कर रहे हैं? शमा और चांद को एक साथ आईने में देख रहा हूँ। इस खूबसूरत मंजर को अपने कैमरे में कैद करने की कोशिश कर रहा हूँ। आपकी तबीयत तो ठीक है और ये कौन सा वक्त है शूट करने का? हम तो कुछ दिन यहाँ रहने वाले हैं, तो आप दिन में शूट करें। दिन में भी शूट कर लेंगे, लेकिन इस खूबसूरत मंजर को फिर से कहाँ से लाएंगे? ये खूबसूरत सा चाँद, ये खूबसूरत सा आईना, उस आईने में ये खूबसूरत सा चाँद देख रहा हूँ। आधी रात को शायरी की सूझी है, जैसे कि मुझे पता नहीं कि जनाब को नींद नहीं आ रही है। अब इसमें नाराज़गी की क्या बात है? कब से कह रही हूँ कि अपने इस आदत पर काबू पाए। जब से ईरान आए हैं आप एक रात भी चैन से नहीं सोए हैं। तुम मेरी फिक्र ना करो, मैं एक फ़नकार हूँ। रात में 1-2 घंटा भी सो लिया तो मेरे लिए काफ़ी है। फ़नकार साहब अब सो जाएं। कल मैं परिवश से बात करके
वो जो रिश्तेदारियों का सबक है उसे दोहराने का प्रोग्राम बनाऊंगी। इस घर में कितनी फैमिलियां रहती हैं? जैसा कि परिवश बता रही थी 5-6। 5-6? अच्छा सुनो, यहाँ के लोग एक साथ नाश्ता, लंच और डिनर करते हैं। बाप रे बाप, कल मेरा शर्माने का दिन है। जब लोग ज़्यादा हों तो आपको ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए और बल्कि आपको ज़्यादा बात भी करनी चाहिए और शर्माना नहीं चाहिए। देखिए, किसी भी ज़बान को सीखने के लिए इर्तिकाज़ और दोहराना 2 बुनियादी उसूल होते हैं। خیلی ممنون، دست شما درد نکنه. خیلی ممنون، دست شما درد نکنه. نوش جان. معرفی میکنم سمیرا خانم دوست من و همسرشون آقای دانش. خیلی خوش آمدید. من از طرف همه به شما خوش آمد میگم. خیلی ممنون پدر جان، لطف دارید. دست شما درد نکنه. خیلی ممنون. آقای دانش و خانومشون از کشور هندوستان تشریف آوردن. من و سمیرا خانم در دانشگاه با هم همکلاسی بودیم. سمیرا خانم و آقای دانش تازه با هم ازدواج کردن. برای ماه عسل به ایران اومدن. به به، مبارکه. انشالله به پای هم پیر شیم. خیلی ممنون، شما لطف دارید. تو این مدت که ایران هستن باید زبان فارسی رو یاد بگیرن. انشالله یاد میگیرن. عروس گلم، ما میتونیم به ایشون کمک کنیم. بله حتما. من از شما خواهش میکنم در حالی که دارین صبحانه‌تون رو میل میکنید نسبت‌های خانوادگی خودتون رو با بقیه بگین. ای به چشم. من علی اژدری هستم، پدر بهمن، بهرام، تهمینه و پریچهر و پدر بزرگ سهراب، سپیده، بهروز، بهناز و عارفه و شوهر حاج خانم شهین کاشانی هستم. जनाब अजदरी साहब 67 बरस के हैं और ये मुहतरमा शहीन काशानी साहिबा के शौहर है और ये बहमन साहब, बहराम साहब, तहमीना साहिबा और परिचय साहिबा के वालिद हैं और ये सुहराब, सपीदा और आरिफा के दादा है और बहरूज और बहनाज के नाना है. من شهین کاشانی 60 ساله هستم. من همسر حاج آقا اژدری هستم. آقا بهمن و بهرام پسرهای من هستند. تهمینه و پریچهر دخترهای من هستند. پریوش خانم و ریحان خانم عروسهای من هستند. آقا نادر و آقا هومن دامادهای من هستند. मोहतरमा शहीन काशानी साहिबा, इनकी उम्र 60 बरस है. बहमन साहब, बहराम साहब इनके बेटे हैं और परिचय साहिबा और तहमीना साहिबा इनकी बेटियां हैं. परिवश साहिबा और रेहाना साहिबा इनकी बहुएं हैं और नादिर साहब और हुमन साहब इनके दामाद हैं. من شوهر سمیرا خانم هستم. من 29 ساله هستم. من بهمن اژدری پسر بزرگ آقای اژدری و خانم کاشانی هستم. پریوش خانم همسر من است. من 2 فرزند دارم. آقا بهرام برادر من است. ریحان خانوم زن برادر من هستند. عارف خانوم برادرزاده من است.
زن برادر. زن برادر، بھابی. یعنی بھابی. برادر زاده. برادرزاده، بھتیجا یا بھتیجی. یعنی بھتیجا یا بھتیجی. برادرزاده شکیل برادرزاده من است. تهمینه و پریچر خواهرهای من هستند. آقا نادر و آقا هومن شوهر خواهرهای من هستند. آقا بهروز، بهناز خانم خواهرزاده‌های من هستند. شوهر خواهر، بهنوئی. شوهر خواهر یعنی بهنوئی. خواهرزاده، بھانجا یا بھانجی. خواهرزاده یعنی بھانجا یا بھانجی. من پریوش حاتمی هستم. من همسر آقا بهمن و مادر آقا سهراب و سپیده خانم هستم. آقای اژدری پدر شوهر من هستند و خانم کاشانی مادر شوهر من هستند. آقا بهرام برادر شوهر من هستند. تهمین خانم و پریچهر خانم خواهرهای شوهر من هستند. ریحان خانم جاری من هستند و عارف خانم دختر برادر شوهر من هستند. بهروز و بهناز خواهرزاده های شوهر من هستند. آقای ایزدیار و سعیدی شوهر خواهرهای شوهر من هستند. خواهر شوهر یا برادر شوهر یعنی نند یا دیور. درست، آفرین. اسم من سهراب اژدری است. من پسر آقا بهمن و پریوش خانم هستم. من نوه علی آقا و شهین خانم هستم. آقا بهرام عموی من است. ریحان خانم زن عموی من است. عارفه دختر عموی من است. تهمین خانم عمه من است. آقا نادر شوهر عمه من است. آقا بهروز پسر عمه من است. عارف خانم دختر عموی من است. شوهر عمه، پوپا. پسر عمه، پوپی زاد، بھائی. دختر عمه، پوپی زاد، بهن. شوهر عمه، پسر عمه، دختر عمه. پریوش خانم زن برادر من و آقا نادر و آقا هومن شوهر خواهرهای من هستند. پریوش خانم و ریحان خانم زن برادرهای من هستند. زن برادر یعنی بھابی، برادر زن یعنی سالا. درسته؟ من نادر ایزدیار هستم. همسرم خانم تهمینه اژدری هستند. من 2 فرزند دارم، 1 دختر و 1 پسر. علی آقا پدرزن و شهین خانم مادرزن بنده هستند. مادرزن یا مادر خانم یعنی ساس. پدرزن یا پدر خانم یعنی ससुर. वैसे एहतराम के लिए बेहतर है कि आप खानूम का इस्तेमाल करें, यानी मादर खानूम या پدر خانم. پدر زن، مادر زن. پدر خانم یا مادر خانم. درسته. دایی یا زن دایی یعنی مامو یا مامانی. یعنی مامانی. صحیح. پسر دایی یا دختر دایی. خاله یا شوهر خاله یعنی خاله یا خالو. من هومن سعیدی هستم. آقا بهمن و آقا بهرام برادر خانوم های من هستند. تهمین خانوم خواهر زن من هستند. آقا سهراب، سپیده و عارف خانوم برادرزاده های خانوم من هستند. من با آقا نادر با جناح هستم. من پریچر همسر آقا هومن هستم. عارف جان برادرزاده من است، یعنی من عمه ایشون هستم. ریحان خانم زن برادر من
و آقا بهرام برادر من است. من دختر خانواده آقای اژدری و شهین خانم هستم. آقا بهمن برادر بزرگ من است و پریوش خانم زن برادر من. پدر، مادر، پدر بزرگ، مادر بزرگ، پسر، دختر، دایی، خاله، عمو، عمه، پسر خاله، دختر خاله، پسر دایی، دختر دایی، عروس، داماد، جاری، باجناق،